سلام، چطوری بچه ها؟ محمد شالی هستم. خیلی خوش اومدین به جلسه 27 از پکیج آنریل انجین 5 و این پارت دومه. اگر پارت قبلی رو ندیدید، یعنی پارت یک که تا اینجای صحنه رسیدیم، حتما برید ببینید. و قبل اینکه بچه‌ها بریم سراغ آموزش، حتما چنل رو سابسکرایب بکنید، این ویدیو رو لایک بکنید و کامنت و انرژی هم یادتون نره. خب بریم بچه‌ها، ما یه تنظیمات اولیه نورپردازی انجام دادیم، یعنی تقریبا نورپردازی ما انجام شده، ولی خب یه سری ریزکاری‌ها داره. نور مصنوعی قرار اضافه بکنیم و حالا رندر شبش هم یکم بهتون میگم که چجوری حالا میتونید رندر شب داشته باشید. بچه‌ها نکته‌ای که هست، سعی کنید اول خیلی مرتب کنید کارتون رو، نکنید همه اینایی که هست میبینید اینا رو بذارید توی یه خط از بالا. ببینید بیارمشون بالا، اینم همینطور، یه نظمی داشته باشه. خب حالا از اینجا هم باید تنظیم میکنیم. نگاه کنید، اینو میبریم بالای بالا، اینو میذاریم اینجا، اینو میذاریم اینجا، اینجا و اینجا. حالا همشو با هم دیگه میگیریم اینجوری و میبریم بالاتر. ببینید یه همچین چیزی باید داشته باشید که یکم نظم بده به کارتون، که راحت‌تر بتونید پیدا بکنید اوکی باشه. حالا گوشه های کارتون میتونید هر جا دوست دارید میتونید بذارید. حالا بریم بچه‌ها، الان ما اینو تنظیم کردیم دیگه. میایم قسمت ابر اینجا، میتونیم حالا ابر رو یکم بالا پایین کنیم، یکم بهتر مشخص بشه. این یکم چیزش حالا میتونیم تغییر بدیم، ولی حالا من زیاد نمیخوام تغییر داخلش باشه. حالا با رنگ و ایناش فعلا کاری نداریم و همینطور حالا اسکالت و کلود هم حالا میتونیم یه ذره اینجا تنظیم کنیم و این اوکیه. نور خورشید هم که اوکی بود و همینطور اسکالت اتمسفیر هم که بهتون گفتم اینم اوکی بود به نظر من. و این قسمت فوق بچه‌ها سعی کنید زیاد نکنید بهش و شدت زیاد نشه، چون واقعا یه تاثیر بدی، یه حالت مهمانند میذارید داخل کارتون. و میبینید حالا اینو میتونید یه کوچولو یه کاری بکنید که فقط اون اتصالش با زمین مشخص بشه و زیاد میبینید اینجوری تاثیرش اینجوری نذاره. میبینید خیلی بد میشه کارتون. و همین، اینم از این. حالا نکته ای که هستش، اگه من بیام کنترل ال رو نگه دارم، ببینید کامل الان میتونم، ببینید خورشید روی رفلکشن شیشه، الان کامل میتونم تنظیم بکنم. الان کنترل ال رو فقط نگه داشتم و موس رو دارم میچرخونم. کنید یه همچین صحنه خفنی شما مثلا میتونید راحت تولید بکنید و تو کل صحنه‌هاتون میتونید همچین چیزی داشته باشید. حالا من اینو یه کوچولو میتونم بیارم بالا. کنید چقدر خوبه بچه‌ها، این واقعا عالی. اگر بتونید توی پروژه‌هاتون همچین چیز خفنی در بیارید. من یه جای همچین جایی تنظیم میکنم. نور خورشید رو بالاترم میتونم بیارم که یکم کمتر بشه شدت نور. اینتنسیتیشو میتونم کم بکنم، مثلا اینجا باشه، اینجا بیام خورشید رو سلکتش بکنم، اینتنسیتیشو مثلا کم بکنم، مثلا بزنم 5. برید چی شد؟ برای خب معمولا همون 10 میذارن، این یک چیلی میشه نکنید، یا 8. اینجا باز یکم قابل تحمل تره. بچه ها اینجا میخوام یه نکته کوچیکی بهتون بگم که خیلی مهمه تو قسمت متریال. اینه که مثلا من این حالت در واقع دیتیل لایتینگ در میارم و میذارم رو حالت لیت. ببینید به عنوان مثال شما میخواید به این یه متریال بدید، نکنید این قسمت، خب به این یه متریال بدید، این کامل متریال میگیره. خب ولی میخواید فقط به این فیس روبرو متریال بدید، نمیخواید اینجا متریال بگید، چون یه تیکس میگیره دیگه. توی آنریل کاملا میشه این ادیت کردش دیگه. لازم نیست برید داخل مکس و اینو مثلا بیاید
جدا بکنید و متریال بدید یا از اینا جدا بکنید. میایید روش کلیک میکنید و میرید قسمت مدلینگ. اینجا سلکت مودش رو میذارید روی مدلینگ و میایید پایین قسمت بده پایین تا اینجاست اتریبیوتس و مت ادیت، یعنی ادیت متریال. وقتی که روش کلیک میکنید، کلیک کردید الان هیچی نیومده، خب فقط یه براش اینجا برای شما میاد. میاد این قسمت مدلینگ اینجا، خب شما کنید راحت میتونید این براشتون رو اندازش رو تغییر بدید. نکنید یه اندازه خیلی بزرگی شد، میبینید، یا میتونید ریزش بکنید. این اندازه براشتونه و حالا من کوچیکش میکنم. اون جاهایی که میخواید متریال جدا بشه از این قسمت، مثلا من این قسمت جلو میخوام با متریالش اینجا، با متریال اینجا فرق بکنه، چیکار میکنم؟ روی این کلیک میکنم، اینجا هم کلیک میکنم. کنید کامل الان اینجا برای من گرفتش. خب این یه نکته بعدی این که حتما حالا این تیکو بزنید، یعنی تیکو داشته باشه، این تیکشو بردارید، اینم قسمت نان باشه. روی این قسمت دیگه این متریال آیدی و نمیدونم اینا دیگه نباشه، رو بای گروپ اینا نباشه، روی نان باشه و این هم وارد دیفالت و این قسمت هم متریالتون اضافه میکنید. مثلا چی؟ شما اینجا مثلا متریال شماره 2، اینجا میخواید یه متریال درست بکنید که بدید به این، مثلا یه متریال انتخاب میکنید، حالا هر متریالی، یه متریال بدم که خیلی فرق کنه، حالا نمیخوام رنگی باشه، یا متریال چوب میتونه باشه، هر چی، اصلا هیچ فرقی نمیکنه که چه متریالی میخواد، همچین متریالی. خب اینو مثلا میخوای بدید اینجا. خب الان نکنید اگه من اینو الان اساین بزنم به این اعمال نمیشه. چرا؟ ببینید با این قسمت این اساین بزنید نکنید هیچی اعمال نمیشه. بعد چی کار بکنیم؟ بیایم این قسمت بالا، این قسمتشو بزنیم رو گزینه 2، یعنی این اسم متریال اینجا هستش، میزنیم رو گزینه 2 و حالا اساین اکتیو متریال رو میزنیم. نکنید کامل واسه این اعمال شد. نکنید یعنی این متریال اعمال شد. اگه میخوایم این متریال چوبو بهش اعمال بکنیم، بیایم میزنیم رو گزینه 1، نکنید اسمش 1 دیگه و میایم قسمت پایین دوباره میزنیم اینو. البته باید دوباره انتخاب بکنیم و دوباره بزنیم. ببینید اینجوری شد. خیلی راحته. و بعدش هم حالا این من رو 2 میذارم که بهتر مشخص بشه، دوباره سلکتش میکنم و اساین میذارم اکسپت. تموم. یعنی به همین سادگی شما اومدید این قسمت یه متریال دادی بهش. حالا من کنترل زد میذارم برگرده. فقط خواستم این نکته آموزشی بهتون بگم که فوق العاده مهمه و خیلی ها گیر میکنن داخلش و به نظر من میتونه داخل کارشون تأثیر بذاره. حالا اینا خیلی بچه یه جوریه اینا، من خیلی دوست دارم اینا رو دونه دونه سلکتشون کنم. در واقع بذار ببینم اگه اینجوری بتونم سلکت بکنم که عالی میشه. یعنی اینا رو من بیام بگیرم، اسمشون کیه، میام اینجا شیفت رو میگیرم همزمان، اینم میگیرم، وقت همه اینا که در واقع سلکت شدن و میام قسمت 3D، قسمت متریال، که متریال اینستنس بهشون میدم. ببین همشون گرفت. حالا اینا نگرفت، اصلا رو دوربینم نیست، اشکال نداره. ببینید همچین متریالی. حالا مثلا با خودتون میگید این متریال خیلی سفیده، میتونید بیا سفیدش کم بکنید، اصلا هیچ اشکالی نداره. ببینید یکم میتونید مثلا مشکیش بکنید، یه ذره حالت توسی میخوام داشته باشه داخلش که زیادم سفید نباشه، یه همچین چیزی. سیو میزنیم و تمام. میبینید همین چیز باحالی میتونید داشته باشید. حالا نکته بعدی این که شما میتونید بیاید و من یه سیو آر بزنم که یه موقع نپره پروژه. متریال آب بچه ها میخوایم اینجا بدیم. ببینید متریال آب، برید اگر سرچ بکنید اینجا واتر او فارسیه
ببینید یه سری متریال آب براتون میاره که ببینید متریال خیلی خوبیه و یه سری تنظیمات هم داره که اصلی ترین تنظیماتش کجاست؟ اگه داخلش برید اینجاست. ببینید یه متریال فوق العاده خفن، یه لازم نیست کاری انجام بدید. اگرم اینا نبودش، البته برای من هست، اگه برای شما نبود میتونید بیاید یه قسمت در واقع پلاگین، بیام اینجا و اینجا سرچ بکنید واتر، این دو تا تیکو بزنید. معمولا اول میگه که ریستارت بکنید. بذارید من اول یه سیو کلی بکنم، سیو کارنت هم بزنم. اونو همیشه سعی کنید اصلا روشن بکنید. واتر اینو بزنید، میگه که ریستارت باید بکنید، میگه ریستارت برامون میکنه یه بار پروژه رو و دوباره خودش میاره بالا که اون گزینه رو در واقع روشن بکنه که بتونیم ازش استفاده بکنیم. یکم طول میکشه بچه‌ها، من اینو فعلا قطع میکنم. بریم بچه‌ها، اینجا برای ما کامل دو تا تیک خورده شده و حالا واتر برای ما اضافه شده و کامل میتونیم به چیزایی که لازم داریم دسترسی داشته باشیم. یکم سرعتش خیلی رفته بالا، این یکم بیشترش میکنیم، F رو میزنیم. یکم آنریل جدیده یکم تو این سرعت یکم اذیت، در واقع دوربینش یه احساس میکنم باگ داره، ولی خب اذیت هم میکنه. بریم بچه‌ها، یه سری واتر اینجا هستش، یه سری مپ های مختلف داره ازش که معمولا همین اولی رو میدن، ولی مثلا اینم مثلا میتونید بدید که خوبه اینم، ولی فکر میکنم این دومیه خیلی بهتر بود. ببینید بچه‌ها اینجا میتونید بیاید، بذاریم اسمشو ببینم که میتونید بیاید عمقشو برای خودتون درست بکنید. ببینید اینجا نگاه بکنید، اونجایی که ماهی هستن ببینید قشنگ اون عمقشو برای ما کم و زیاد میکنه که معمولا خب عمق زیادی نداره و اینجا هم همینطور. ببینید زیاد نکنید، اونقدر زیادم نشه و همینطور موج اون اسکیل موج برای ما کم و زیاد میکنه که حالا اونقدر زیاد موج خفنی هم نداریم. ببینید همچین چیزیه. سعی کنید اینا رو همه رو با هم دیگه یه ذره با تنظیماتی که داره یکم ور برید کامل متوجه میشید که چی به چی. یعنی این حالت کاستیکی که این زیر هست، اون نور آفتابی که میزنه اونو میاد برای ما تنظیم میکنه. میبینید یکم اون روشنایی اونه که به نظرم چیز خیلی باحالیه و این هم یکم حالت جالب تری بهش میده. نکنید همچین چیزی. حالا من میبندم و یه سیو ها رو هم بزنم. سعی کنید بچه تا میتونید سیو بزنید، واقعا اذیت کننده است اگر بپره پروژه. ببینید به این استخرم میدم، ببینید یه استخر خیلی خوب، ببینید بچه رفلکشن خیلی خوبی هم داره. میبینید قشنگ اون رفلکت ساختمون داخلش کامل میبینیم. اگه اون رفلکشن براتون نیست میتونید این قسمت داخل پست پروسس هر لومن رو روشن بکنید دیگه، هر چی لومن هست اینجا میتونید روشن بکنید. البته برای من روشنه جاهای دیگه، خب از اینجا هم میشه روشن کرد. مثلا بیاید این قسمت پروژکت ستینگ، اینجا بزنید لومن، براتون همه چیش میاد. رفلکشن متدش حتما رو لومن باشه بچه، خیلی مهمه، خیلی خیلی مهمه. و همینطور هم این نکنید چقدر تأثیر میذاره. این های کوالیتیش بچه میتونه روشن باشه. ببینید واسه شیشه ها مخصوصا به نظر من خیلی به درد میخوره. اگر ببینید اینجا رو الان نیستش، اون رفلکشن شیشه الان هست، به نظرم باشه بهتره.
بهتر میتونه تأثیرشو داخل صحنمون بذاره. ببینید خیلی خفن شد. حالا نکته دیگه هم که خیلی مهمه بچه‌ها، یه چیزی میخوام بهتون معرفی بکنم، اینه که الان داخل صحنه میخوایم به عنوان مثال درخت بذاریم و یه ذره فضای سبز بچینیم داخلش. بعد چی کار بکنیم؟ مثلا به عنوان مثال این قسمتی که اینجا هستش میخوایم ما چمن بذاریم. من یه تیکه لندسکیپ هم میخوام بهتون بگم که میدونم که به دردتون میخوره. بذارید من بیام اینجا کویکس بریج رو باز کنم که این به نظر من خوب اگه بهتون بگم و میتونید داخل کاراتون تأثیرش رو بذاره. امیدوارم حالا اذیت نکنه مثل قبلیه، بتونیم راحت‌تر خروجی بگیریم ازش. لانچر اپی گیمز هم باز میکنم که اونجا هم یه نکته بهتون بگم. بریم بچه‌ها، اپی گیمز رو وقتی که نصب میکنید میاد قسمت مارکت پلیس، اول آنریل انجین و بعد مارکت پلیس رو وقتی که میزنید میتونید یه سری درخت، یه سری فضای سبز برای خودتون دانلود بکنید و رایگانه. خب و من اینجا سرچ میکنم تری، مثلا درخت میخوام. ببینید یه سری درخت برای ما میاره که پولیه، خیلیاش پولیه، ولی یه سریش هستن که پولی نیست و خیلی خفنن. حالا چیکار بکنیم که اونایی که رایگانن برای ما بیاد؟ اینجا قسمت فری رو میزنی، فقط رایگانا رو به ما نشون میده. و میبینید معمولا اونایی که اولن داخل مارکت پلیس و ستاره‌های بیشتری دارن خفن ترینشونن. خب من اینی که حالا اسetaش مثلا 15 تاست دانلود میکنم چون حجمش کمتر بود نسبت به قبلی‌ها. اونی که مثلا نزدیک 10 گیگ بود، این الان حدود 3 گیگ بود که راحت دانلود شده. البته با فیلترشکن قوی داشته باشید. و اینکه من دانلود کردم از قبل و رو آنریل 51 52 با 53 هم اوکیه. اینو میذارم اد تو پراجکت میشه. خب موقعی که اد تو پراجکت میزنی، البته دانلود میکنید اونجا اد تو پراجکت میخواد ازتون که حالا یه آدرس بهش میدید. اینجا هم دوباره موقعی که اد میخواید بکنید براتون پروژه میخواد، یعنی اون پروژه‌تون رو بعد انتخاب بکنید که داخلش میخواید بیاید و از اون درخت‌ها استفاده کنید. اینو میزنیم روش و اد تو پراجکت رو میزنیم. ببینید یه حالت وریفای براتون میاد که وریفای بکنه و اینو نصب بکنه داخل پروژه شما. خب که بتونه کامل همشو داشته باشید. یعنی تا آخر بره، یعنی اینو دانلود کردم یه بار داره این اتفاق میفته، دانلود بکنید در واقع دیگه براتون میمونه تا آخر براتون میمونه، مگه اینکه بزنید داخل کامپیوتر کلا حذفش بکنید. خب معمولا میذارم باشه. حالا اینم تعداد درختاش کمه ولی خب کیفیت خیلی خوبی دارن و به نظر نکنید خیلی خوبن کیفیتشون و واقعا خفن میکنه پروژه اگه بتونید درست استفاده بکنید. ببینید الان اینجا داخل پروژه من باید اضافه شده باشه به این قسمت بالا اینجا و اسمش نکنید بچه ها، اسمش هم بخونید مثلا نوروی مپس یا مگا اسکن تریز، یه همچین اسمیو شما باید اینجا پیدا بکنید. امیدوارم که حالا نصب شده باشه. بریم بچه ها اینجاست قسمت کانتنت، معمولا میاد همینجا، اونجایی که متریالایی که دانلود کردیم میاد اینجا و این نوروی مپس هم میاد اینجا و اینجا قسمت در مورد فالیج یا فولیج و همین درخت‌ها کامل اینجا برای ما اومده. نکن این درخت‌ها نمیشه گذاشت اینجا، حالا دلیلش بهتون میگم. ولی خب این درخت‌ها رو که این قسمت هست ببینید اینجا، اینا رو میشه همینجوری گذاشت اینجا، هیچ مشکلی نداره و کامل براتون آپلود میشه. ولی خب قسمت فالیج من کامل توی لندسکیپ بهتون توضیح میدم، اگه شد اینجا می قسمتش رو میگم ولی اگه نشد کامل میریم قسمت لندسکیپ. ببینید درخت‌ها، این درخته برای ما کامل اومده و کیفیت خیلی خوبی هم داره و فوق العاده است. بریم بچه‌ها از همین من حذفش میکنم اینو، شما میتونید داخل پروژه استفاده بکنید.
قبل اینکه حالا استفاده بکنید، چون سنگین نکنید، همه این درخت‌ها رو میتونید بگیرید، یا اونی که میخواید استفاده رو بگیرید، روش کلیک راست بکنید، میتونید اینو تبدیل به نانایت بکنید. البته خودش نکنید نانایت کرده، یعنی آقا سبک سازی شده. اگه دید پروژهتون سنگینه، مثلا چی، این سنگینه، خب بخوام از این کپی کنم، سنگینه، کلا اصلا پروژه‌م سنگین کرده، میتونید روش کلیک راست بکنید، بیایید این قسمت پیداش بکنید، اینجا کلیک راست بکنید روش و نانایت رو میذارید و انیبل، و این برای ما نانایت میشه، هر چیزی که اینجا هست. البته این بزنی هم میشه. یکم از ساب بکنیم، من سیو هم بکنم که با نپره. همیشه بچه سیو بکنید تا میتونید سیو بکنید که ما یه موقع بپره دیگه اعصاب میخواد دوباره تا اینجا کار کردن. ببینید همین چیزی شد. حالا ما برای چی میخوایم بیایم درخت اضافه بکنیم؟ به خاطر سایه هاش. یعنی میخوام اطراف پروژه میخوام پر بکنیم. نکنید الان ما اینجا وایسادیم، نکنید خط آسمون رو میبینیم، این خب زشته دیگه، نباید همچین چیزی کلا ما داشته باشیم. خب برای همین میایم و از درخت استفاده میکنیم. من یه صفحه پلین بزرگ میکشم اینجا که این برای ما بره روی یه پلینی که بشه روش کم درخت و این چیزا کاشش که مشخص بشه، یعنی روی یه صفحه‌ای باشه. حالا میایم اینجا و قسمت نوروی مپس اینجا و اینجا مثلا میتونیم یه درخت بذاریم اینجا. ببینید خیلی خوبان درختش. بچه با روش دیگه هم میشه گذاشته. ببینید من اینو بهتون میگم، نمیخوام این جلسه خیلی سنگین بشه. ببینید فالیج ما اینجا داریم میگه شما میتونید بیاید اینجا از فالیج استفاده بکنید، مثلا اون درختایی که لازم دارید مثلا اینا رو بندازید اینجا. خب وقتی انداختید اینجا مثلا اینو سلکتش میکنیم، میگه ما از این میخوایم مثلا سینگل، میزنیم اینجا برای ما خودش خود به خود میکاره. ببینید مثلا میگید من از این میخوام، یعنی 3 تا کاشت از این براتون میکنه. ببینید چیز باحالیه، یعنی فوق العاده چیز خفنیه. ولی میخوام اینو تو قسمت لندسکیپ بهتون بگم و برای همین نمیخوام خیلی شلوغش بکنم این جلسه رو. بذار چند تا بذارم که پروژمون یکم پرتر بشه. اگه میخواید زیاد بذارید مثلا پینت رو بزنید، نکنید چند تا اینجوری براتون میذاره، ولی خب خیلی زیاده و حالا دنسیتی ایناشو میتونیم کم بکنیم که کمتر بذاره. اینجاست. ببینید حالا خیلی سنگین شد. بذار من بیام عقب، سینگل رو میزنم. همین سینگل بذاره به نظر من کافیه واقعا، چون پروژه اونقدر لندسکیپ بزرگی هم نداره که بخوایم پرش بکنیم. حالا اینجا هم در میارم از این، یکم میام جلوتر. ببینید چون لندسکیپ رو واسش مشخص کردیم درخت هم باش تکون میخوره. میبینید همچین چیز باحالی میشه ما اینجا داشته باشیم. حالا این لندسکیپی که اینجا میبینید، اگر این بریج برای ما باز شده باشه که باز نشده، میخواستم براتون چمنم بذارم، البته یکم اینجا بهتر مشخصه. میایم این قسمت 3D پلن. من دیگه با اپی گیمز کار ندارم، اپی گیمز رو میبندم، میایم این قسمت و گراس رو میزنم. ببینید اینجا گراس داریم و چمنه مختلف هست. اگه بیاد بالا میتونیم داشته باشیمش.
ببینید یه سری گلسای فوق العاده خفن و باحال اینجا داریم که میتونه پروژمون رو پر بکنه. مثلا ببینید همچین چیزی. ببینید چقدر کیفیت خوبی داره. نمی‌ذارم دانلود بشه، امیدوارم فقط دانلودش خیلی طول نکشه. خب این حالا خدا رو شکر داره دانلود میشه و حالا این جلسه تا اینجا من استاپ میکنم و جلسه بعد یکم لندسکیپ رو میچینیم و نورپردازی نهایی رو انجام میدیم و یکم کار داره هنوز و توی جلسه بعد میبینمتون و یادتون نره که لایک کنید ویدیو رو، سابسکرایب بکنید و در واقع به دوستاتون معرفی بکنید. پس جلسه بعد میبینمتون.